Hello. سلام. We are back with Jesus as he travels around the non-Jewish areas. داستان عیسی رو داریم دنبال می‌کنیم که هنوز هم توی مناطق غیر یهودی نشینه. He's still in an area which is called the Decapolis because it was an area of 10 cities. در منطقه به نام دکاپولیس. دکاپولیس به معنای 10 شهره. اون منطقه 10 شهر داشته. And the last thing we saw was all the non-Jews praising the God of Israel. آخرین قسمتی که توی ویدئوی آخر خونده بودیم این بودش که همه غیر یهودی‌ها با دیدن کارهای عیسی خدای اسرائیل رو ستایش کردن. They'd seen all his miracles and it caused them to praise the God of Israel. به خاطر معجزاتی که عیسی انجام داده بود و اونها دیده بودند تغییر کردند و خدای اسرائیل رو، خدای حقیقی رو پرستیدن. And we pick up the story in Matthew chapter 15. داستان رو میخوایم از همونجا ادامه بدیم. انجیل متی هستیم، باب 15 صفحه 1275. And let's read verse 32. آیه 32 رو میخونیم با هم. عیسی شاگردان خود را فرا خواند و گفت: دلم بر حال این مردم میسوزد، زیرا اکنون 3 روز است که با منند و چیزی برای خوردن ندارند. نمیخواهم ایشان را گرسنه روانه کنم، بسا که در راه از پا در افتند. So Jesus says to his disciples, these people have been with me for 3 days. پس عیسی به شاگرداش میگه این آدما 3 روز پیش منن. I have compassion on them. و من دلسوزی دارم میکنم و دلم براشون میسوزه. We have to feed them. I don't want to send them away hungry. و بهشون میگه که باید بهشون غذا بدیم. نمیتونیم اینطور گرسنه ولشون کنیم که برن. And the disciples ask a strange question. و شاگردای عیسی ازش سوال عجیب میپرسن. Verse 33. آیه 33 رو ببینید. شاگردانش گفتند در این بیابان از کجا میتوانیم نان کافی برای سیر کردن چنین جماعتی فراهم کنیم؟ Now, by itself, it's not a strange question because it's hard to find bread in a remote area. همینطور اگر این سوال از یکی بشنویم خب میگیم سوال عجیبی نیستش، چون توی یک جایی که بیابون و دسترسی به چیزی نداریم که نمیشه غذا پیدا کرد برای این همه آدم. Especially enough bread to feed over 4,000 people. به خصوص وقتی جمعیت بیشتر از 4,000 نفر باشه و بخوای این همه آدم رو سیر کنی. But remember back to about 4 or 5 videos ago. ولی یادتون میاد 4 یا 5 ویدیو قبل از این در رابطه با چی خونده بودیم؟ They'd had exactly the same situation with 5,000 people. اونجا خونده بودیم که دقیقاً شاگردا تو همین موقعیت بودن. اون موقع 5,000 آدم بودن که نیاز به غذا داشتن. And Jesus had done an amazing miracle where he multiplied a few loaves of bread and fish to feed the 5,000. و بعد عیسی یه معجزه فوق‌العاده بزرگ اونجا انجام داد. از چند تا نون و ماهی رو بهشون برکت داد و انقدر زیاد شدن که تمام اون جمعیت تونستن ازش غذا بخورن. Have they all fallen over and hit their heads? Why have they forgotten this? زمین خورده بودن و سرشون به جایی خورده بود و یادشون نمی اومد. چرا یادشون رفته بود چنین موقعیتی و چرا دوباره دارن این سوال از عیسی میپرسن؟ And in fact, the way the story is written down, it almost mirrors exactly that previous feeding of the 5,000. و در حقیقت اگر داستان رو ببینیم یه جورایی انگار تکرار همون داستانه. دقیقاً انگار همون داستان غذا دادن به 5,000 نفر داره تکرار میشه. Look at verse 34. آیه 34 رو ببینید. پرسید چند نان دارید؟ گفتند 7 نان و چند ماهی کوچک. Exactly the same as what happened in the earlier miraculous feeding. دقیقاً همون چیزی که توی معجزه قبلی برای 5,000 نفر اتفاق افتاده بود اینجا هم همون اتفاق میفته. And then Jesus does the same thing he did previously in verses 35 and 36. و بعد عیسی دقیقاً همون کاری که اونجا کرد و اینجا هم انجام میده. آیه 35 و 36 رو میخونیم. عیسی به مردم فرمود تا بر زمین بنشینند. آنگاه 7 نان و چند ماهی رو گرفت و پس از شکرگزاری آنها را پاره کرده به شاگردان خود داد و ایشان نیز به آن جماعت دادند. He does exactly the same miracle and feeds everyone. دقیقاً همون معجزه رو دوباره انجام میده و همه اونها رو سیر میکنه. And remember in the feeding of the 5,000, the disciples, they went to pick up all the pieces which were left over. یادتون میاد توی معجزه غذا دادن به 5 ماهی شاگردها در انتها رفتن تا باقی مونده غذاها رو جمع کنن و همه اون غذاهایی که باقی مونده بود در آخر جمع شد توی یه سری سبد. And they were able to fill up 12 little baskets. که تونستن از اون باقی مونده ها
12 تا سبد کوچیک پر کنن. These were the sorts of baskets people carried their lunch in. اون بسکت ها، اون سبد ها هم سبد هایی بودن که معمولا مردم اون موقع غذاهاشون رو اون تو میذاشتن. And at the time we saw, it showed that Jesus fed everyone and there was even enough left of the leftovers for the 12 disciples. توی اون قسمت دیدیم که عیسی تونست همه اون آدم ها و جماعت اونجا رو سیر کنه و به اندازه کافی باقی موند که حتی 12 تا شاگردش هم از اون غذا بخورن و سیر شن. Showing that Jesus provided what was needed, not too little, not too much. نشون داد که عیسی اون چیزی رو که بهش نیاز داریم رو برامون فراهم میکنه، نه بیشتر از نیازمون و نه کمتر. But there's a slight change now. ولی اینجا یه مقدار تغییر کرد. Verse 37. یه مقدار تغییر میکنه. آیه 37 رو ببینین. همه خوردند و سیر شدند و شاگردان 7 زنبیل نیز پر از خورده های باقی مانده برگرفتند. So again it says that the crowd were all satisfied. پس به که همه جمعیت خوردن و سیر شدن. But this time the disciples only get 7 baskets from the leftovers. ولی این بار فقط 7 تا سبد براشون باقی میمونه. But we know, looking at the words, that these are different baskets. ولی با توجه به کلام میبینیم که این سبدها متفاوت هستند. The baskets it's talking about here are the sort of very big baskets that you could fit a whole person in. این سبدهایی که حالا اینجا تو این آیه گفته با کلمه زنبیل معرفیش کرده انقدر بزرگ بود که یه انسان کامل اون تو جا میشد. So in fact, they get 7 huge baskets full of the leftovers. در حقیقت 7 تا زنبیل خیلی بزرگ داشتن که تونستن از باقی مونده غذاها اون سبدها رو، اون زنبیل‌ها رو پر کنن. Which is more than they need. یعنی در حقیقت بیشتر از نیازشون براشون باقی موند. So what's going on here? چه خبره اینجا؟ چه اتفاقی داره میفته؟ Verse 38. آیه 38 رو بخونیم. شمار کسانی که خوراک خوردند غیر از زنان و کودکان 4000 مرد بود. So very similar to the first miracle. خیلی شبیه به همون معجزه قبلی. But this time there were less people. ولی این بار آدم‌هاش تعدادشون کمتر بودن. And there were more leftovers, more than the disciples could eat themselves. تعداد آدم‌هایی که غذا خوردن کمتر بودن و مقدار غذایی هم که آخر برای شاگردا باقی موند بیشتر بود. Why these differences? این تفاوت‌ها برای چیه؟ Why did the disciples seem to forget that Jesus could do miracles to feed big crowds? چرا به نظر میرسه که شاگردای عیسی فراموش کردن این حقیقت رو که عیسی یه بارم قبلا این کارو کرده و میتونه به جمعیت زیاد غذا بده؟ These questions actually caused some people to say, oh, it's the same event being described, but different writers, they just remembered it differently. این شباهت هایی که توی این دوتا معجزه هست باعث میشه که یه سری ها این دو قسمت رو بخونن و فکر کنن که این دو واقعه در اصل یک واقعه بوده، ولی چون نویسنده ها متفاوت بوده جزئیات متفاوت ثبت شده. But that's not correct. ولی این درست نیست. The key to understanding is where the events happened. مهمترین نکته برای درک این دوتا مسائل اینه که ببینیم هر کدوم کجا اتفاق افتاد. The feeding of the 5,000 happened in an area where there were lots of Jews. اون معجزه غذا دادن به 5000 نفر توی منطقه اتفاق افتاده بود که خیلی هاشون یهودی بودن. Remember, Jesus had gone to the other side of the lake with the boat and all these Jews followed him and surrounded him. اگه یادتون باشه عیسی به اون سمت رودخونه رفته بود و خیلی از یهودی ها دنبالش کرده بودن و اومده بودن دور و برش. So it was done amongst Jews. پس در حقیقت اون معجزه بین یهودی ها اتفاق افتاده بوده. But this miracle is in a very non-Jew area, the Decapolis. ولی این معجزه دوم توی یک منطقه غیر یهودی اتفاق افتاده بوده، یعنی منطقه دکاپولیس. There aren't Jews around here. و یهودی اونجا نیستش. All these people are non-Jews. همه آدمایی هم که اونجا هستن غیر یهودی هستن. And sadly, that explains the disciples' behavior. و متاسفانه اینجاست که توضیح میده رفتار شاگردا چرا اینطوریه. They hadn't forgotten that Jesus could do a miracle and feed a big crowd. شاگردای عیسی فراموش نکرده بودن که عیسی قبلا همچنین معجزه انجام داده و میتونه این کار رو انجام بده. They just thought,
why would he do it for these non-Jews? فقط با خودشون فکر میکردن چرا باید این کار رو برای این غیر یهودی ها انجام بده. It's a very bad attitude. این رفتارشون واقعا بد بود. It's an attitude they absolutely couldn't have, as they were the ones who were meant to go out and start the preaching to all non-Jews. به هیچ وجه نباید چنین رفتاری از خودشون نشون میدادن، چون اینها کسانی بودن که میبایست بعد عیسی کار رو ادامه بدن و برن به باقی مناطق کلام رو پخش کنن. They didn't have the same compassion as Jesus that Jesus talked about at the start. شاگردان عیسی مثل خود عیسی اونقدر دلسوز نبودن برای این آدم ها، همون دلسوزی که اول این آیاتی که با هم شروع کردیم خوندیم در موردش. These people weren't Jewish, but they were following the true God of Israel. این آدم ها درست یهودی نبودند ولی خدای حقیقی اسرائیل رو دنبال میکردن. And they'd been following Jesus for 3 days, praising God. 3 روز با عیسی بودن و در تمام این مدت خدای حقیقی اسرائیل رو ستایش میکردن. Of course he wanted to feed them. مطمئنا عیسی میخواد به چنین آدم‌هایی غذا بده. It shows the disciples still had a lot to learn. فقط داره به ما نشون میده که شاگردای عیسی هنوز هم خیلی چیزا برای یاد گرفتن دارن. And that explains the different basket at the end. و همین هم هستش که نشون میده اون زنبیل‌های متفاوت، اون سبدهای متفاوتی که در انتها در موردش صحبت شده بود. With these 7 huge baskets, there was more to go around even when the disciples had eaten. 7 زنبیل بزرگ در انتها جمع شد و خیلی بیشتر از اون چیزی بود که شاگردان نیاز داشتن. شاگردان از اون غذا می‌خوردن و کلی هم باز اضافه موند. Jesus is symbolically saying to the disciple, there are more people to feed, more people to eat. اینطور عیسی داره به صورت نمادین به شاگرداش یاد میده و بهشون میگه که آدم‌های بیشتری هنوز هستن که باید غذا بخورن. آدم‌های بیشتری هستن که باید بهشون غذا داد و اونها رو سیر کرد. It's a different lesson from the feeding of the 5,000. درسی که این معجزه به ما میده متفاوته با درس معجزه اول به درس معجزه غذا دادن به 5,000 نفر. Jesus is showing to the disciples there are going to be a lot more people coming, a lot more non-Jews who I will feed. عیسی توی این معجزه داره به شاگرداش نشون میده که آدم‌های خیلی بیشتری قراره بیان، که غیر یهودیان خیلی بیشتری قراره بیان که باید بهشون غذا بدیم. Not feed with bread, but feed spiritually with the gospel, with salvation. منظور غذای فیزیکی، نان و غذای اینطور نیستش، بلکه از نظر معنوی غذای روحانی که همون انجیل و کلام خداست. So I think this is actually quite a nice time for Jesus. به نظرم این یک موقعیت و زمان خیلی خوبی بوده برای عیسی. How refreshing for him that he's in a place where people actually want to hear him. چقدر فکر کنید که حس خوبی داره برای عیسی توی یک مکانی هستش که آدمای اونجا واقعا میخوانش. Where they're not trying to catch him out or criticize him. دنبال این نیستن که فقط عیسی رو گیر بیارن یا بخوان ازش انتقاد کنن. And they're not just trying to have him around so he can feed them and do miracles. یا فقط به دنبال این نیستن که دور و بر عیسی باشن تا عیسی بهشون غذا بده یا بخواد براشون معجزه کنه. He's with people who actually want to learn about God and are responding well to him. اینجا عیسی با کسانی هستش که واقعا میخوان خدای حقیقی رو بشناسن و احترام میگذارن بهش. And he wants his disciples to see the same thing. عیسی هم از شاگردانش میخواد که دقیقاً این رو متوجه بشن. Anyone who wants to come and learn, he has so much compassion and wants to help them so much. هر کسی که به سمتش بیاد و بخواد در موردش یاد بگیره، عیسی نسبت بهش دلسوزه و براش تلاش میکنه. And he will make sure there's so much of him to go around to feed people. و عیسی همیشه مطمئن میشه که به اندازه کافی باشه ازش، به اندازه کافی باشه تعالیمش که هر چقدر هم آدم به سمتش بیان باز هم برای سیر کردن اونها کافی باشه. And he has been spiritually feeding people for thousands of years. الان هم هزاران سال هستش که داره از نظر معنوی انسانها رو سیر میکنه و بهشون غذا میده. And that is where we will leave the story for today. و داستان این ویدیو رو هم قراره همینجا به پایان برسونیم. Thank you. ممنونیم.